تمام تحقیقاتی که تا به حال به عمل آمده است ما را باز به همین اتحاد نامقدس میرساند. سازمان‌های امنیتی کشور از توطئه‌ای خائنانه پرده برداشتند که طراحانش به قصد ویران کردن همه دستاوردهای انقلاب ایران و برباد دادن امیدهای ما ساخته بودند. به عنوان کسی که در عملیات متعدد ترور و انفجار بمب شرکت داشته، هیچ کدوم از این بمب‌ها منفجر شد. 3 American civilians were ambushed in their car and gunned down by urban guerrillas. لحظه‌ای بود که انفجار دوم پیش آمده بود. از اونجا که به قول یک مقام امنیتی سیاست ارشادی حکم میکنه که از هر نوع انتقام جویی پرهیز و امتناع بشه، تروریسم از این نظر محکومه. به عنوان فرمانده تیم عملیاتی گروه مارکسیستی مجاهدین. Your Majesty, you have a police force, a secret police called the SAVAK. You smile as I bring the subject up. SAVAK has not been anything more than CIA or any other intelligence service. بدین گونه است که در یک جامعه مارکسیستی اسلام حقیقی به عنوان یک روبنا قابل توجیه است و ما نیز چنین اسلامی را تایید می‌کنیم. بعد دیدم که جلوی من یه چیزی دود میکنه، بعد اون بمب منفجر شد. در مورد فعالیت و نوع کار گروه مارکسیست اسلامی، آقای لبافی نژاد، شما در چند عملیات بمبگذاری کردید؟ دو بمبی که ما در مسیر آیزنهاور گذاشته بودیم. ایشون نسبتی به شما دارن؟ بله، ایشون برادر من هستن. Head of the third section of the SAVAK in charge of the interrogation of the political prisoners. The deputy director of SAVAK, a man by the name of Parvis Sabeti. Mr. Sabeti. ما هیچ کدوم از اینا نه کنفدراسیون، نه فدایی خلق، نه مجاهدین خود خطر عمده نمیدونستیم. سال 55 همشون داغون شدن، چیزی نبودن. یک شبکه، یک سلول مسلح دیگه نبود. یا کشته شده بودن یا تو زندان بودن، یا چند نفریم در خارج بودن. این خطری نبودن. تنها خطر اینا تبلیغاتی بود که در دنیا بگن من غریبم، فلان شد، اینطور شد، اونطور شد. اینا یعنی در سال 55 ما در بهترین موقعیت امنیتی بودیم که این بلوا از اونجا شروع شد. Iran, a country which is experiencing what America did, an industrial revolution, and with it, a very, very acute case of growing pains. And yet the economy is thriving. The people proud and happy. They're making more now than ever before. Living better, learning more. And generally, we can say that the Shah has brought his people peace and stability. He befriends both America and Russia, but seems to favor us. Education here is rising. 62% of the population is now literate. خب سالهایی بودش، 10 سالی که واقعا دوران شکوفایی کشور بود از لحاظ پیشرفت صنعتی، اقتصادی، همه چی. And every day, Iran shudders under the pressure of living in the most politically and economically volatile geographic center on the globe. But generally, Iran is a winner. It knows its goals and is achieving them. And it has what all the world now wants. That's oil. یه مقدار سهمش هم به هر حال به کار امنیتی بود که در مملکت ایجاد شده بود و هم داخلی هم خارجی سرمایه گذاری میکردن. به هر حال سرمایه گذاران داخلی خب همون چیزای گروه های مختلفه که صنعتی که درست شده بود، از نمیدونم لاجوردی ها، نمیدونم رضایی ها، عرض کنم که خیامی ها، نمیدونم همین اخوان ها، اینا همه چیزایی بودن که امنیت بود و خارجی هم همینطور پول میذاشتن، امنیت بود. جون 77 که اومدم آمریکا، اون رئیس دسک مربوط به ایران
باش صحبت میکردیم که من به اینا گفتم که شما از دور که اوضاع کشور ما رو رصد میکنین، شما فکر میکنین که بیشترین خطر چیه؟ اون رئیس همون چیز گفتش به بیشترین خطر اینه که شاه جانشین نداره. گفتم چطور جانشین نداره؟ خب ملکه هست، منایب سلطنه هست، بعد فلان هست. گفتم نه اینا چیز. ما به هر حال در اون موقع احساس خطر چیزی نمی‌کردیم تا 55. اعلیحضرت خب در اون مدت که شروع کرد با کارترهای نفتی، کمپانی نفتی در رفتن اون اوپک رو شروع کردن و چون شد عقاب اوپک. سعودی ها هم خب دو دست آمریکایی‌ها بودن و شروع کردن به تبلیغات علیه شاه و علیه ایران و رژیمی که در اونجا ساس و از همین فرصت‌های همین منقریبان‌های گروه‌های به اصطلاح چریکی و فلان اینها تبلیغ می‌کردند که علیه ایران و حتی مسئله نفت که قیمت‌ها رو ببرن بالا. خب آمریکایی‌ها بیشتر همه فشار می‌آوردن. مثلا ویلیام سایمون که وزیر خزانه‌داری آمریکا بود که سخنرانی خیلی علیه اعلیحضرت گفت هیز نات و از این حرفا زد بود. اینا که هنوز آقای جرالد فورد رئیس جمهور بود و کیسینجر وزیر خارجه بود. حالا کیسینجر البته طرف ایران رو میگرفت ولی به هر حال فورد آدم سیاسی نبوده. فورد وقتی که افتاده بود رئیس جمهوری تو دامنش و حالا اینا دو چیز میشد اینا. بنابراین عرض کنم که اینا شروع کردن علیه آمریکایی‌ها فشار و اینا و برای اینکه شاه رو مجبور کنن که کوتاه بیاد از بالا بردن قیمت نفت، آقای سایمون با زکی یمانی که وزیر نفت عربستان سعودی بود اینا یه کنسپیراسی چیز کردن که بیان و در اون موقع ایران 6 میلیون بشکه نفت تولید میکرد و عربستان سعودی 8 میلیون. اینا اومدن ترتیب دادن که عربستان سعودی تولیدش رو ببره بالا بکنه 11 میلیون که بتونن به تدریج از تولید ایران از طریق کنسرسیوم کم بکنن. اعلیحضرت از همون موقع هنوزم فورد رئیس جمهور بود یه مقداری پانیک کرد از اینکه اینا میتونن همچین کاری بکنن. ضمن اینکه فورد یه نامه خیلی تندی به اعلیحضرت نوشته بود راجع به همین بالا بردن قیمت‌ها و اینا. اعلیحضرت هم جواب خیلی تندتری بهش داده بود در همون زمانی که فورد رئیس جمهور بود. اتفاقا من چون خبر داشتم از این جواب اعلیحضرت یه روز جلسه برای دفتر آقای معینیان رئیس دفترشون برحال بودیم، من گفتم این چیزی که اعلیحضرت جوابی که دادن به فورد چرا منتشر نمی‌کنین فلان اینا که مردم بدونن که مثلا هم میگن آمریکایی هستیم ما دست نشونده اینا و این برخوردی که ما داریم. تو اعلیحضرت نمیخواد که با اینا درگیری بکنه. می‌بینین اعلیحضرت رو مسئله این آمریکا و اینا یک چیز استراتژیک داشت. استراتژیک بود که ما توی این گروه بندی شرق و غرب تو گروه غرب هستیم. ما به هر حال بایستی با اینا همکاری بکنیم. ما نمیتونیم با اینا مخالف باشیم، اینا باید کار بکنیم. فکر میکرد که میتونه با اینها کار بکنه و به حال حقیقت همین که دوره کندی و حال باشون یه قدر بازی کرد خطر رو گذرون دیگه اینا رد شد. این دفعه هم فکر میکرد که میتونه همین کارا رو بکنه که بعد که کارتر مطرح شد و کاندید شد شروع کرد که علیه شاه و علیه ایران و اینا صحبت کردن. خب یه داستان پیش اومد. این عرض کنم که مزید بر علت شد به مسئله پایین آوردن تولید نفت ایران. موقعی که کارتر این صحبت ها رو میکرد و اینها و بعدم انتخاب میشد، من در آذر ماه سال 1355 یک گزارش عرض کنم که خیلی مبسوط نوشتم برای اعلیحضرت که بله که الان این کارتر این حرفا رو توی آمریکا میزنه، در آمریکا و در ایران و اینا جبهه ملی نهضت آزادی و دیگران عرض کنم که فکر میکنن که به هر حال مثل دوره کندی تحت فشار قرار خواهند داد ایران رو، شروع میکنن به فعالیت و اگر این داستان هم تو ادامه پیدا بکنه ممکن است که کار به جاهای چیز بکشه و بعد الان هم وضع با سال
339 فرق داره. در موقع جمعیت ایران 27 میلیون بوده، حالا 35 میلیونه. جمعیت تهران 1 میلیون بوده، حالا 4 میلیونه. در شهرهای بزرگ هم به همین ترتیب جمعیتاشون اضافه شده. در شهرستانهای مختلف، در اطراف شهرهای مختلف چیزهای صنعتی درست شده، کارگران صنعتی درست شده. یه عده از دهقان ها تو بعد از اصلاحات ارضی از مزارع اینا اومدن تو کنار شهرها که اینا آسیب پذیر هستن. بعد هم المنت تازه‌ای پیدا کردیم و همین گروه‌های به اصطلاح چریکی، ضمن اینکه الان اینا کنترل شدن فنا، ولی 2000 نفرشون تو زندانن. یه تجربه‌ای هست و اینا مزید بر علت میشه. اگه اینها به تدریج بتونن چیز بدن، ما کارمون رو ممکنه به بنبست بکشونه. و من پیش بینیم البته اون موقع که مثلا 6 ماه فقط اشتباه کردن و گفتن در خرداد سال عرض کنم که 58 که انتخابات مجلس این هست، کار به بنبست میکشه. حالا اینا خب نصیری برده بود که به عرض برسونه. اعلیحضرت گفته نه، این ثابتی همه چی رو سیاه میبینه و این هیچ مسئله ما نداریم. اینا من کاری نمیتونستم بکنم خودم، من فقط گزارش میتونستم بکنم برای اعلیحضرت که سیاستش رو عوض کنه. We believe that this is an international problem, that the focusing of world attention and world pressure on us and other countries is a very beneficial factor, that high publicity should be given to any proven violation of human rights. It's a commitment that our nation has that I want not to abandon but to enhance and strengthen. در این فاصله کسانی به شاه گفته بودند که بله این چیزایی که همین چریکا یا اونایی که تبلیغات میکنن راجع به علیه ساواک و علیه ایران و اینها، اگر شما صلیب سرخ بین‌المللی دعوت کنین بیان زندان‌ها رو بازرسی بکنن، ممکن است که این چیزا بخوابه. اینا یه روزی من نشست نصیر به من گفته که بله اعلیحضرت دستور دادن یه جلسه بشه در دفتر نصیر عصار، معاون سیاسی وزارت خارجه، راجع به دعوت از صلیب سرخ که بیان برای بازرسی از زندان‌ها. شما یا خودتون یا معاونت بفرسته جلسه. من اون ترتیب ودیعی معاون من بود. گفتم که شما برو تو این جلسه بگو ما با اطلاعات کمی از حقوق بین الملل داریم، میدونیم که صلیب سرخ جایی میره که زندانی خارجی باشه، زندانی جنگی باشه. برای بازرسی از زندان داخلی یک کشور صلیب سرخ بین المللی معنی نداره که بیاد صلیب سرخ. میخواد بازرسی شاهنشاهی بیاد بازرسی کنه، بازرسی ارتش بیاد بازرسی کنه، بهداری بیاد بازرسی کنه، ولی معنی نداره صلیب سرخ بین المللی یعنی چه فلان. اینا اونجا رفت، اونجا تو موضوع منتفی شد. یک ماه بعد از یک ماهی دیگه یه روز نصیری گفت که اعلیحضرت گفتن صلیب سرخ میاد. معلوم شد آقای اردشیر زاهدی از اینجا به اعلیحضرت گزارش کرده بوده که آمریکایی‌ها چیز برای مخالفتی با ما ندارن، فلان، ما یه تغییراتی در سیاستمون بدیم، یه مقداری چیزی بهشون نشون بدین، اینا چیزی نمی‌کنن، صلیب سرخ دعوت کردن چه اشکالی داره، فلان. اینا شاه دستور داد خود صلیب سرخ بیاد. صلیب سرخ که اومد مثلا مسئله یه جنبه دیگری پیدا کرد. من میگفتم آقا جان صلیب سرخ، من از صلیب سرخ نمیترسم، ولی اگه زندانی بفهمه صلیب سرخ اومده ما هیچ کاره هستیم دیگه، ما به کسی ما جواب نمیده. این چطور سیاستیه؟ این غلطه. گفت اعلیحضرت دستور دادن فلان. خب اومدم. اولا که اومدن من فکر میکردم اینا میان یه گزارش میدادن میرن، بعد اومدن نه ما باید اینجا بمونیم، یه توصیه‌ای میکنیم، بعد ببینیم توصیه‌ها باید رو عمل بشه تا یه 2 سال فلان. اینا نتیجتا زندان تعطیل شد. اگر یک رو میگرفتن جواب نمیدادن، تا میگفتن تو میرفتن به صلیب سرخ شکایت میکردن که آقا با ما تندی کردن، با ما سخت کردن، با ما نافرمان کردن. جسور شدن دیگه. بلافاصله میگم که جواب نمیدادن دیگه. اگر هم هر زندانی یا یک باشون خیلی تند صحبت میکردن، میرفتن به اینا شکایت میکردن. ما تمام تحصیلات لازم رو برای اینا فراهم کردیم که اینا بدن این
چیزا رو بازرسیشون رو انجام بدن. اینا اومدن توصیه هایی کردن و توصیه هاشون مثلا راجع به اینکه اولا ملاقات با اینا به کلی آزاد شه. مثلا ما موقعی که چیز داشتیم گفتیم خانواده، مثلا با مخصوصا چیزای ضد امنیتی افراد خانواده بتونن ملاقات کنن. نمیخواستیم که ارتباط مثلا چیزی تشکیلاتی فلان اینها باز اینا برقرار شه افراد اینا. بعد اینا اومدن گفتن که ملاقات با همه، هر کسی که محکوم شده و قطعیه و بعد کاری هیچ محدودیتی راجع به ملاقات نداشته باشه. حتما با سری رادیو، تلویزیون، روزنامه داخلی خارجی رو هر چی که میخوان چیز بکنن و ورق بازی بدن که اینا بازی کنن، نمیدونم چی بشه. همه وسایل تفریحی اینا رو فراهم میکنن و همه اینا رو فراهم کردیم برایشون. که موقع یه دفعه اولی حضرت منو خواست گفتش که حالا این که شما نگران بودیم که این صلیب سرخ بیاد که خب چیزی که نشد. گفتم خب بله ما هتل دار شدیم فلان اینا، ما چیزی نشده، ما هتل داری میکنیم. گفت یعنی چی؟ گفت ما چه اینا رو تر و خوش میکنیم، نمیدونم هتل داری میکنیم. مسئله جنبه دیگری پیدا کرد. یعنی این باعث شد که میدونن که دست زیر ساطوره. حتی این آقای میلانی خودش زندان بود اون موقع صلیب سرخ اومد، عباس میلانی تو زندان بود. میگه آره صلیب سرخ که اومد ما فهمیدیم که دست رژیم زیر ساطوره. تا دوره کارتر بود، ولی خب چیزشو آقای اردشیر زاهدی هم توصیه کرده بود فلان اینا در اون زمان که صلیب سرخ اگه بیاد گزارشی بده و اینا این آمریکایی‌ها راضی میشن و فلان از این حرفا. بعد اومدن گفتن که ساواک دیگه آدمایی که تشنج مثلا میکنن تو دانشگاه‌ها فلان اینها، اینا رو ساواک دستگیر نکنه، شهربانی بگیره بده دادگستری. گفتیم آقا جان مسئله فرق داره. شهربانی اگه یه رو عرض کنم که اختشاش شیشه شکستنی چیزی فلان از این حرفا شده یا بی‌نظمی میتونه داخل بشه، ولی مسئله که یارو شعار مرگ بر اینو مرگ بر شاه اونم از این حرفا بدن که به صلاحیت اون نیست، دادگستری هم تو صلاحیت نیست و این درست نیست. بعد گفتن جلسه بکنیم. جلسه شد. وزیر دادگستری آقای کیانپور، رئیس دادسری ارتش فخر مدرس و بهزادی و ناصر یگانه رئیس دیوان کشور جلسه و من اونجا صحبت کردیم و من به اینا گفتم حالا به اعلیحضرت دستور داده چی کار باید بکنیم حالا که این دستور اعلیحضرت اجرا بشه. گفتن خیلی خب اینا رو که میگیرن یا مثلا تو دانشگاه ها یا اختشاشی از کسانی رو میگیرن دستگیر میکنن برن اونجا به شهربانی و شهربانی بفرست دادگستری، اونا به عنوان اخلال نظم چیز بکنن. اول ما عده‌ای رو فرستادیم به دادگستری، شروع کردن قرار عدم صلاحیت صادر کردن. گفتم این اتهامی است که اینا شعارهایی که دادن ضد امنیت در صلاحیت دادگستری نیست. بنابراین گفتن که خب پس بنابراین اون چیزایی که اینا کردن رو در نظر نگیرن، فقط چیزایی که میتونن در نظر بگیرن بتونن که از میخوره به صلاحیت دادگستری که نگذاشتن. چند تا دادگاه به همین کیفیت تشکیل شد که دانشجویانی رو که مثلا چیز داده بودن رو شعارهای ضد ملی هم داده بودن، ولی عنوان تشنج و شیشه شکستن و اینا هم شروع کردن اونجا تریبون پیدا کردن، علیه دستگاه صحبت میکردن. این همطور ادامه پیدا کرد. بعد گفتن در دادگاه‌های نظامی معمولاً وکلای مثلا وکلای نظامی در دادگاه نظامی وکیل میتونه کنن. گفتن اون سیستم به هم بذارین، هر وکیل میتونه بره دادگاه نظامی هم مثلا کار وکالت رو بکنه. در بند 2 ماده 45 می‌نویسد که اظهارات به راهنمایی شود و دادگاه محترم طبق مقررات تکلیف او رو معین بکنه. طرحش در اینجا یکی چیزا رو کردن و اینا فهمیدن که به هر حال دستگاه دستش زیر ساطوره که داره یکی به تدریج شروع کردن. البته یک سال اولش همین فقط جبهه ملی و نهضت آزادی بود در اینا. بعد سال دومش شروع میشه که مسئله خمینی مطرح میشه. من در همون سال جون 77 که میشه خرداد نظر
سال عرض کنم که 56 همین دعوتی که داشتم اینجا، بعد که داشتم برمیگشتم به تهران، در فرودگاه نیویورک خواستم سوار هواپیما بشن، همکارای ما اومدن به من گفتن که بله آقای علی شریعتی از ایران رفته بوده به لندن، در اونجا مرده و دارن جنازه‌شو میبرن به سوریه و اونجا دفن میکنن و آقای ابراهیم یزدی که سردمدار مجاهدین بودش در آمریکا در تگزاس هست که از اینجا راه افتاده که بره با خمینی صحبت بکنه که بگن که این رو ساواک کشته. بعد تهران که رسیدم خبر اومد از زینبیه که در سوریه که بله اومدن شریعتی رو در اونجا دفن کردن و بعد آقای یزدی رفته به عراق به آقای خمینی که بله شما بیاین یک اعلامیه بدین که ساواک کشته. خمینی گفته بوده که این شریعتی و این حسینی ارشاد این چیز التقاطی فلان، اینو عربستان سعودی داره تقویت میکنه، وهابی ان اینو، این مردی که هم ضد آخونده، یعنی ظاهرا شریعتی مدت‌ها ضد آخوند بود و اعلامیه نداده بود. گفتم نه من چیزی نمی کنم اینا. یزدی اونجا به خمینی میگه من میدونم که آمریکا حالا نظر مساعدی به شاه نداره، حالا شما این چیز نمیدین، شما بیاین ضد کمونیستای اعلامیه بدین که شما چیز هستی اینا. اون قبول کرده بود. نجاتاً یه اعلامیه ضد کمونیستی داد که عبدالرضا حجازی اینو گرفت آورد توضیح کرد. یه نمیدونم چند وقتی طول کشید پسرش مصطفی در عراق مرد. اونجا دیگه اون وقت یزدی اینا شروع کردن به این که حالا که اینو بیارن تو میدون که بیان بگن که بله این پسر شما روشون کشته، شاه کشته، نمیدونم ساواک کشته اینا. اینو راه انداختن از اون موقع. حتی ما هم موقع هم روی این روی چیز می‌کردیم توطئه‌ای هستش که خود اینا این کارو کردن که خمینی رو راه بندازن، برای اینکه نتونستن روی شریعتی این راه بندازن، این پسر اینو کردن که اون کشته شدن پسرش راه بندازن اینا. بعد که اونجا مرد شروع کردن در ایران ختم بگیرن برای پسر خمینی. ما جلوی ختم رو گرفتیم. من عقیداً گفتم که ختم پسر خمینی که پسر خمینی که ختمش میرن یارو میره شده که شم رو نمیدونم معاویه و یزید و از این حرفا و بعد مقایسه با چیز اینا. یه دو روز ما جلوش گرفتم، گزارشش دادیم. علازاد عصبانی شد که این چه اجتماعات آزاده، شما اجتماعات دارید، میگی اجتماعات این نیست، این اینجا جلسات سیاسی فلان، اینها میخوان از این چیز استفاده بکنن علیه رژیم فلان اینها. میگفت نه اجتماعات آزاده فلان اینا. گفتیم که خب اینا بعد که این تحریک شدن خود در تهران مثلا 5 تا 6 تا مسجد در یه شب چیز و شهرستان هم همینطور ختم میگرفتن فلان اینا. بعد گفتیم اینا راه میافتن و وقتی خیابون گفت اگه خیابون راه افتادن جلوشون بگیرین. اینا جوابایی که ما میشنیدیم. بعد اینا شروع کردن یه تلگرافاتی به نجف میزدن به خمینی، عده‌ای از داخل ایران و تسلیت میگفتن. چون گفتم جلوی اونم گرفتم، اونم شاه گفت جلوی اونم نگیرین، این آزاده، اینجور فعالیت ها آزاد است فلان. تا اینکه چله مصطفی تموم شد. خمینی 3 تا نامه نوشت به یاسر عرفات، جامعه مردم ایران، یکی هم به دانشجویان و ایرانیان خارج که برای مرگ پسرش تسلیت گفتند و همدردی نشون دادن، اینا ازشون تشکر کرده بود. گفت بله مرگ، حتی اونم نگفت قتل یا چیزی، که مرگ پسر من در مقابل فجایعی که شاه در ایران میکنه ناچیزه. یه همچه چیزی رو این توی این نامه، این 3 تا نامه متفق الفرم بود. ولی بعد عنوانش فرق می‌کرد اینا. این رو داد. اون چیز اومد اینا شروع کردن این رو توضیح کردن و جلوش گرفتیم و گزارشی برای اعلیحضرت درست کردن که آقا جان این داستان این نامه اینطوری نوشته و ما باز این چیز که برد نصیری عرض کنم برای اعلیحضرت که این متن پیام‌های خمینی هست و این هست و اینا اینجا دیگه اعلیحضرت عصبانی شد.
صدقه مردی که پدر سوخته جاسوس و فلان اینا و که مخالف اصلاحات ارضی، مخالف حقوق زنان، نمیدونم چیز عقب افتاده فلان اینها برای ما چیز میکنه و بعد دستور داده به نصیری که 2 مقاله تهیه کنین راجع به خمینی که این چه جور آدمی، خانوادهشون از کشمیر اومدن، جزء از قدیم چیز انگلیس بودن، فلان بودن، چی بودن و اینم ضد مردم بوده، ضد زنان هست، فلان هست اینا. بعد از که نصیری شرف میشه علازت به هویدام عیناً همین دستور رو میده. وزیر دربار بوده. دستور میده این مقاله رو تهیه میکنه، همون مال رشیدی مطلق. بعد بلافاصله فرداش توی قم شروع کردن حمله کردن به دفتر حزب رساخیز و نمیدونم دولتی و فلاینا که توهین شده به مرجع تقلید و اینا. 5-6 نفر اونجا کشته شد. روز بعدش که نصیری به من تلفن زد که شما فوری خودتون برسونید دفتر آقای آموزگار نخست وزیر، اعلیحضرت دستور دادن که راجع به این حوادث قم دولت اعلامیه بده، شما فوری برین اونجا. من سوار شدم رفتم دفتر نخست وزیر، دیدم که آقای داریوش همایون وزیر اطلاعات و آقای جعفریان معاون تلویزیون اونجا نشستن و آموزگار گفتش که بله راجع به این حوادث قم و این که اعلیحضرت فرمودن یه اعلامیه دولت بده و ما این اعلامیه رو تهیه کردیم و داد به من بخونم. من خوندم و گفتم آقای نخست وزیر این اعلامیه دولت نیست، این خبره، شما خبر دادین که اینطور شد اینطور شد اینطور شد، این خبره، این اصلا معنی نداره. اعلامیه دولت یعنی چه؟ اعلیحضرت حتما منظورشون اخطار التیماتوم هم چیزی گفت نه اینو اعلیحضرت تصویب کردن. گفتم خب برای چی صدا کردین؟ گفت ما دیر رسیدین، برای اینکه اعلیحضرت گفتن ساعت 2 از تلویزیون رادیو تلویزیون پخش بکنه و ما نمی‌رسیدیم به اون کار، ما مجبور شدیم به عرضشون برسیم. گفتم من گزارش میدم، من مخالفم و که من به هیچ وجه تایید نمی‌کنم. گفتم می‌خوام شما چیکار کنید؟ گفتم می‌خوام عوض کنم. گفت عوض طول میشه. گفتم آقا چیزی هستش ساعت 2 پخش بشه، ساعت 8 پخش بشه. برای چی ساعت 2 پخش بشه؟ آخه 2 چه ماجیکی هستش 2 پخش بشه؟ گفت نمیشه. گفتم نمیشه که به هر حال من که گفت حالا شما چه تغییری می‌خواید بدید؟ من اونجا نشستم اون رو یه تغییراتی دادم، چند جاش رو یک پاراگراف آخرم یه قضیه چیز کردم که به خاطر این تشنجاتی که ایجاد شده است و فلان شناس به مامورین دستور داده شده است که از این تاریخ با این آدم خاطی‌ها با مر قانون عوض بکنن و مورد تعقیب قرار بدن و این چیزا رو دیگه دولت تحمل نمیکنه. اینو دادم دستش، دوباره تلفن برداشت به اعلیحضرت. اعلیحضرت که قربون این چیز رو که شما تصویب کردین هنوز ثابتی نیومده بود، حالا ثابتی میخواد این تغییرات رو بده. اعلیحضرت گفت خیلی خوب. گفت خیلی خوب و این چیز رو دادن به جعفریان، رفت اتاق بغلی داد به تلویزیون. من و داریوش همایون اونجا نشسته بودیم، رادیو رو باز کرد ساعت 2 و عرض کنم که اعلامیه خونده شد. دولت بر حسب وظیفه قانونی که نسبت به حفظ امنیت کشور بر عهده دارد دستور می‌دهند که هر گونه اجتماع و یا راهپیمایی را که بدون کسب اجازه قبلی باشد متفرق نموده و حرمت قانون را رعایت نمایند. هر کس از این دستورها تخلف و سرپیچی نماید مورد کیفر شدید قانون قرار خواهد گرفت. اعلامیه که خونده شد گفتم آقای نخست وزیر حالا که اعلامیه خونده شده ما باید کارمون شروع کنیم. گفت کارتون چیه؟ گفتم کار این بود که الان مالای متجاوز 1 ساله گفتن که هیچ کاری نکنین، چیزایی که فعالیتایی که میشه همیشه ضد امنیتی در مسئولیت ماست. روزی اگر یک کسی بیاد بگه که آقا شما مسئولیت شما بوده جلوی این کارا رو بگیرین نگرفتیم، ما نمیدونیم جوابمون چیه، نه دستگاه ما رو منحل میکنین یا دستور کتبی میدین، فقط میگین کاری نکن. این کارا چه چیز داره؟ شما منظورتون چیه از این؟ گفت که نه. گفت چیکار می‌خوایم کنیم؟ گفتم ما می‌خوایم که ما طبقه بندی داریم، این گروه‌های مخالف رو 5000 نفر ما افراد مظنون داریم. این طبقه بندی 1 و 2 و 3 است. ما می‌خوایم 1 و 2 رو بگیریم. گفت چند نفرن؟ گفتم 1500 نفر. گفت 1500 نفر رو می‌خواید دستگیر کنیم؟ گفتم بله. گفت جواب محافل بین‌المللی رو کی میده؟ گفتم جناب عالی.
اینایی که شروع کردن سینما آتش میزنن، نمیدونم آدم میکشن، شما هم تو نشستین تماشا میکنین. این چه حافل بین‌المللی راجع به کی چیزن؟ دو تا جبهه ملی نمیدونم چی، منظورتون آمریکایی‌ها هستن؟ گفتم چرا شما شانتاژ میکنین؟ کی گفت آمریکایی؟ گفتم مسئله پس کی؟ برای چی آخه میگید محافل بین‌المللی؟ یعنی چه فلان اینا؟ ما گفت نه نمیشه. گفتم نمیشه که خب کار بدتر میشه. گفت پس چرا شما گفتین اینطور شد؟ گفتم من گفتم که بایستی اخطار باشه، التیماتوم باشه، نه خبر فلان اینا. این درست نیست. اینا رفتم تلفنی به نصیری گفتم که بله رفتیم اونجا آقا موزگارم جر و بحثمون شد فلان شد و مستقیم رفتم تو دربار پلی هویدا. رسیدم اونجا شنیده بود، گوش کرده بود از تلویزیون، گفت بد نبود و فلان اینا. بد نبود و اینا و گفت چی شد؟ گفتم اینطوری شد و فلان اینا. گفتم که آقای هویدا حالا شما برین اعلیحضرت رو راضی کنین که ما این افرادی که با دستگیر کردن که فوری اقدام بکنیم. گفت اینا کی هم؟ من شروع کردم گفتن که مثلا جبهه ملی و نهضت آزادی، نمیدونم 400 نفر طلاب مدرسه فیضیه و حقانی و چیز قم مثلا فرض که تعدادی هم بودن که از همین گروه‌های چریکی بودن که زندانشون تمام شده و تو زندان فعالیت کردن. ما با اینا رو نگه داشته بودیم با قرار بازداشت مجدد. اینا رو گفتیم حالا صلیب سرخ داره میاد و آقا اینا که زندانشون کشتن برای چی آزاد نشدن فلان اینا. گفتیم بعضی از اینا دوره فعال شدن، ما با اینا رو دستگیر کنیم و افرادی که اینا یا 7 گروه و هم تو یکی اون یادداشت میکرد و اینا. و بعد رفت و ساعت 10 شب به من تلفن زد که مطلب شما رو به عرضشون رسوندن، فرمودن که فردا نصیری گزارش بیاره. من برگشتم به اداره و گزارشی نوشتم که بعد در جلسه با آقای نخست وزیر همچین صحبتی شده، اگر با صدور این اعلامیه ما یک کاری هم نکنیم اینا هیچ چیز رو دیگه به جدی نمیگیرن و بیشتر به این عقیده میرسن که دیگه میتونن ما رو عرض کنم که دنبال کنن فلان اینا علیهمون و اینا باعثی دستگیر بشن. گروه ها رو هم مشخص کرده بودیم، دادم نصیری. البته هم بهش نگفتم که من به هویدا هم گفتم و اون هویدا اعلیحضرت خواسته برای اینکه اون اصلا مخالف دیدار من با هویدا بود و فلان اینا. گفتم که بله که شما اینو ببرین. این قبول کرد رفت و اینا. بعد که برگشت دیدم که این گروه هایی که ما گفته بودیم جلو بعضی علامت منها گذاشته بود و چند تاری هم به اضافه گذاشته بود. منها از اول شده بود جبهه ملی نهضت آزادی فلان اینا. نه منها. گفتم چیه این منها؟ میگفت فرمودن که اینا اینجا کمیته حقوق بشر درست کردن، درست نیست دستگیر بشن. 400 نفر طلاب مدرسه فیضیه و حقانی و خان قم. نه برای چی؟ گفتش فرمودن اینا کلکتیو ارسته، بازداشت دست جمعیه فلان اینا. این نه اون نه فقط 300 نفر وعاظ و چیزای افراطی طرفدار خمینی رو اجازه داد دستگیر کنه. برادران دینی به وظایفی که رهبر معین کرده توجه دارد. از روز 20 اردیبهشت بود، 20 و 31 بود، ما شروع کردیم اینا رو دستگیر کردیم. اینا تمام تدارکاتشون این بودش که 15 خرداد که ماه بعد بود، سالگرد 15 خرداد قدرتشون نشون بدن، چون در اون فاصله از موقعی که چیز شروع کرده بودن چله به چله میگرفتن. این 300 نفر که دستگیر کردیم روز 15 خرداد از آب تکون نخورد. صبح اول وقت چند تا مغازه تو بازار تعطیل شده بود، بعد اصلا دیدن هیچ خبری نیست، اونم باز کردن. همون که شاه تصمیم گرفتش که تغییر در سیاستش بده، ظاهراً به عنوان فضای باز سیاسی، و بعدم به خاطر که مریض بود کنترل نظارت رو از دست داد و بعدم به هر حال همه چیز هم مثبت و هم منفیش میفته گردن اون کسی
که مسئول هم اعلیحضرت هم رضا شاه هر دوشون واقعا در بره زمانی خودشون به مملکت خدمت کردن. واقعا ایرانی که در حال داغون شدن از بین رفتن بودن نجات دادن، بعدم آوردن به جرگه که کشورهای در حال توسعه خیلی زیاد چیز شد. ولی این خدمات هم کردن، ولی این آخرین اشتباه هم کردن روی اینکه نه اینکه قصد داشتن که این کار بشه، ولی تصمیمات اشتباه مرحله به مرحله چی شد، کنترل خارج شد. That's it. خب یه مقدار زیادش واقعا بیماریش بود که ما که خبر نداشتیم. من تا خارجم اومدیم خبر نداشتیم که ایشون بیماره. البته من در تهران که بودم با جناق من آقای مهندس شیبانی مدیر عامل ذوبا هم بود، با روسا خیلی در ارتباط بود. توی مثلا اوایل سال 57 یه دفعه به من گفتش که روسا میگن که شاه شما سرطان داره فلان. من گفتم باز اصلا دیس اینفورمیشن و میس اینفورمیشن کمونیستیه که دارن، باورم نشد. نصیری هم نمیدونست که ایشون بیمار هست. ایشون تصمیم گرفته بود که به هر حال با همین دعوت از صلیب سرخ و نمیدونم یا مقداری آزادی فلان چه ظرفا بتونه به تدریج خطر رو دور بکنه. ولی انقدر پله جلو رفت که دیگه کنترل داشت از دست خارج میشد. بعدش هم خودش روی وعده هایی که داده بود خودش رو مقید میدونست. نتیجتا همونطوری گفتم راجع بعد از اینکه خمینی و اینا وارد معرکه شدن که خواستیم جلوی عرض کنم اجتماعات و ختمای اینا رو بگیریم، میگفتش اجتماعات آزاد از فلان هست اینا. همینطوری به مرحله یکی اومد رسید به اینجا، آخر سر کنترل از دست داد. در شهر تبریز عده‌ای اوباش عملی شبیه آنچه که لشکر مغول در برنامه داشت با تمام زشتی در شهر تبریز فجایعی به وجود آوردند و به مراکز فرهنگی، خیریه عمومی و آنچه که منحصراً برای خدمت به مردم بوده صدمه زدند. هم سال 56 که تبریز اتفاق افتاده بود، چله‌ای که قم اتفاق افتاده بود، اونجا بهار شلوغ شده بود، چند نفرم کشته شده بودند و اینا. والا حضرت اشرف یه روزی منو خواست دفترش و کاخش و به من گفتش که معذرت میخوام میگم که این رئیستون که خیلی احمقه که من که میدونم این نمیفهمه. من فکر کردم شما عرض کنم که میدونین چه کار باید کرد، این کارا چیه، چرا کار به اینجا کشیده فلان ها، این تظاهرات، این حرفا چیه. گفتم قربون والا حضرت شما باید این سوال رو از حضرت برادرتون بکنید. ایشون سنگ ها رو بسته به سگ ها رو رها کرده. ما دیگه وظیفه ای نداریم. ما به ما گفتم کسی رو نگیریم، نه میتونیم آزاد کنیم، فرام بکنیم. این ترتیبی که ایشون در پیش گرفته، این آخر بعد حداقل که اتفاق میفته 15 خرداده که بایستی تانک بیاد و مسلسل بیاد. ایشون همطور که این تو مبلش نشسته بود یهو خودش جمع جور کرد، گفتش که شما از تانک و مسلسل و آدم کشی طوری صحبت میکنید که مثل که برای شما آب خوردنه. گفتم میفرمایید چی کار باید بکنیم؟ چی کار باید بکنیم؟ من میگم این حداقله. گفتم اگر این وضع ادامه پیدا بکنه 15 خرداد پیکنیکه، باید از حالا جلوشو گرفت، ایشون نمیذاره. شما برین واشنگتن گفت نه خب اعلیحضرت میخواد تغییراتی بده، اصلاحاتی بده، بده تو این با این ضوابط این که نشون بده که ایشون داره عقب نشینی در همه زمینا میکنه که به این نتیجه نمیرسه که شما برین با ایشون صحبت بکنید، فلان بکنید. به هر حال خیلی چیز منفی، برخورد منفی باش داشتم اینا. بعد پشت سرش توی بهمن ماه بودش که گفتم اولی حضرت خواستن شما رو. من گفتم خب اولی حضرت منو خواستن، من میرم اولی حضرت میبینم دستور که اعلی حضرت اجازه داده باشه. اعلی حضرت چیزایی که من به اولی حضرت میگفتم عصبانی میشد، دستور داد نصیری به ثابتی بگین هر وقت اولی حضرت رو خواست باید گزارش کنه، شما بهم بگی که کی میخواد بیاد اولی حضرت رو ببینه. اینا به نصیری گفتم، نه گفتش که اعلی حضرت گفتن که میره پلوی اولی حضرت این زنا رو نترسونه. این حرفا چی زده به والا حضرت اشرف؟
نترسونه اینا رو. منم که رفتم پلی اولی آزاد هر چی ایشون خواست مثلا مجلس کنه، من یه مقداری کلیات گفتن که نه این چیه اون چیه. گفتم قربون شما که همه گزارشات رو هم ما همه دستگاه ها میدن به اعلی حضرت، خب از خودشون نمیپرسید اینا. گفت نه خوشو کنم. گفتم من چیز خاصی ندارم، همین گزارشاتی که ما میدیم دیگه چیز صحبتی نکردم. هدایت اسلامی نیا یک کسی بود، یه مدتی هم وکیل شده بود از شهر ری، تو کار بازار و این چیزها بودش، بیشتر با فردوس خیلی نزدیک بود. این یک گزارشی داده بود به آمریکایی‌ها علیه نصیری که چیزای فساد و فلان اینا که توی شمال مثلا اجازه نمیدادن های رایز بسازن فلان اینا. این البته رفته بود از شاه اجازه گرفته بود رایز اینا، ولی بعدم یه مقداری زوری به اینو میفروخت و فلان اینا. بعدم از جاهای دیگه کارهایی که شرکت و فلان اینا یک گزارش مبسوطی این تقریبا به منم از واقعا نشون داد. این آقای اسلامی نیا من فکر نمی‌کردم مثلا این برسه به شاه. به هر صورت مثل این که اینو به عرض رسونده بودن که این آدم داره فساد این وال هست و نتیجتاً اعلیحضرت تصمیم گرفته که نصیری رو عوض بکنه. روز 15 خرداد نصیری عوض شد. نصیری موقعی که رفته بود با شاه صحبت کرده بود، شاه گفته بود که کی جای شما بشه، اونم سرشکر معتضد که قائم مقامش بود اون معرفی کرده بود. در این فاصله فردوس مطلع شده بود و خود مقدم مطلع شده داره جو تغییری رخ میده. به هر حال جنبیدن و به اعلیحضرت گفتن که معتضد این کاره نیست. البته معتضد واقعا این کاره نبود، یعنی که همیشه تو اطلاعات خارجی بود. حالا اینا فردوس پاره گزارش داده بود که این معتضد نمیتونه و اعلیحضرت اون روز آخر نظرش رو تغییر داده بود که مقدم بشه. نتیجتاً مقدم شد رئیس ساواک که روز 17 خرداد. نصیری به من گفته بود که اعلیحضرت تصمیم گرفتن که من عوض کردن، هم چند روز قبل از 15 خرداد، ولی منتظرن که ببینن 15 خرداد چی میشه. اگه 15 خرداد شروع بشه درست نیست که رئیس ساواک رو برکنار کنن، ممکنه بمونم در غیر این صورت من باید برم به پاکستان اینا. افتخار دارم که همزمان با نامه فراخوانی سرف عالی‌قدر خود استوارنامه‌هایی را که به موجب در این فاصله آقای بازرگان و نهضت آزادی اعلامیه‌ای داده بودن علیه سلطنت. یه گزارش خیلی مبسوطی باز تهیه کردن برای اعلیحضرت. گفتیم که بله که این اقدامی که ما کردیم راجع به دستگیری این 300 نفر منجر به این شده است که 15 خرداد خبری نشه و ما اجازه بدیم که ما بقیه رو دستگیر کنیم و آقای بازرگان اینها هم که چه اعلامیه دادن بقیه هم حتما خواهند داد و هر کسی که بابا مفتوح کرده دیگه برای بسته خواهد شد. من رفتم تو گزارش دادم به فردوس، گفتم که بله شما این رو به عرض برسونید که دیگه اون فردوس که شرفیاب نمیشد میفرستاد با صندوق برای اعلیحضرت که اعلیحضرت اجازه بدین ما این کارا رو بکنیم. اون روز به من گفتش که این مردم اگر اینقدر ناسپاس باشن که اعلیحضرت میذاره میره. گفتم کجا میره؟ گفت این مردم اینقدر ناسپاسی. گفتم ناسپاسی یعنی چی؟ ما ول دادیم شل دادیم، چه ناسپاسی فلان، این کار درست نیست. میگفت نه دیگه حالا این صفت فردوس اون گزارش رو به عرض رسوند. روزی که مقدم شد جواب شاه بود که بازرگان و داردستاش رو دستگیر کنید که این اعلامیه داده بودن ضد سلطنت که دیگه این چیز خیلی علنی بود و فلان اینا. اون روز ابلاغ کرد فردوس این دفتر ویژه به ما که اعلیحضرت اجازه دادن راجع به تعقیب قانونی بازرگان و صحابی و نه. روز اون شب که به اصطلاح مقدم رفته به اصطلاح آموزگار نخست وزیرشون رو به عنوان معاون نخست وزیر رئیس ساواک معرفی کنه، بعد شب یه عروسی بودش اونجا دعوت داشتن، مقدم رفته بود معرفی شده و از اونجا رفته بود چند ساعتی با فردوس ملاقات کرده بود و از اونجا ساعت 11 اومد به عروسی و اینا. رفتیم یکی از اتاقای باشگاه افسران
من بهش تبریک گفتم و گفتم من خیلی خوشحال هستم که شما شدین رئیس ساواک، برای اینکه اگر یک کس تازه‌ای میشد که با مدت‌ها طول می‌کشید که با مسائل آشنا بشه، شما آشنا هستید همه چیز رو، بنابراین این چیز می‌کنیم و ما یک گزارشاتی کردیم که 1500 نفر دستگیر بشه و اعلیحضرت فقط 300 نفر رو اجازه داده. من میخوام که شما با اعلیحضرت صحبت کنیم با بقیه. الان هم آرام شده به خاطر همین جریان 15 خرداد خبری نشده و اینا آرام شده. یهو برگشت من گفتش که من از تیمسار نصیری تعجب میکنم که شما رو توجیه نمیکنه. اعلیحضرت دیگه سیاست گذشته رو کنار گذاشته و میخواد یک آزادی‌هایی رو فراهم بکنه و باید شما به من همکاری کنین که ما این چیز رو فراهم بکنیم. گفتم که تیمسار آزادی من خودم سالها دنبالش بودم ولی الان موقعش نیست. گفتم الان تمام برداشت‌ها این است که ما در عقب نشینی هستیم. هر کاری که ما بخوایم بکنیم که در اینا این دلیل ضعفمون هستش، اینا بایستی بزنیم بشونن سر جاشون، حرف حسابشون رو گوش کنیم. اگه حرف حسابی دارن که این موقع گوش نکردیم حالا گوش کنیم. گفت نه اگه ما میخوایم مسلط بشیم بعد میگیم حالا که مسلطیم برای چی آزادی بدیم؟ حالا شما به من کمک بکنید که ما حالا که اعلیحضرت به صرافت افتاده ما این کار رو به هر حال به این کیفیت رو گفتم تیمسار من اصلا به هیچ وجه قبول ندارم حرف شما رو. من معتقد نیستم به چیز شما. ضمن این 300 نفر رو اعلیحضرت تصویب کرده که گفت نه باید اینا آزاد شن همون شب. گفتم ما اعلیحضرت تصویب کرده اینا. گفتش یه گزارش درست کنید که به عرض برسونم که اینا آزاد شن. گفتم اگه این 300 نفر ما نمیگرفتیم شما اصلا رئیس ساواک نمیشدیم. برای اینکه قرار بود اگه شلوغ بشه نصیری عوض نکنن شما رئیس ساواک شدیم، برای اینکه اون نذاشتیم این شلوغی بشه فلان اینا. گفتم یعنی شما میخوایم که منت سر من بزنید؟ گفتم نه منت سرتون نمیذارم، میخوام بگم که اینطوری شده، این واقعا اینطوری بوده. خب نصیری رو بهش گفته بود اگه 15 خرداد شلوغ بشه تو رو عوض نمیکنن، حالا حالشون شلوغ نشده رو عوض میکنن اینا. من اومدم دیدم که خب فایده نداره که این که ببره پلو اعلیحضرت ممکنه موافقت بکنه اینا. رفتم باز پلو هویدا. گفتم این آقای مقدم یه موقعی رئیس من بود، من باعث این رو چیز میکردم که تعدیل بکنه. حالا این آقا یهو شده آزادیخواه و فلان اینا و آسوشیتد پرس گزارش داده این نمیدونم حقوقدانیه فلانه چیه آدم دموکراتیه فلان اینا، خودش باورش شده. و گفتم این آقای مقدم موقعی که جشن‌های 2500 ساله بود اومد به من گفتش که بعضی از این چیزای همین شریکای مثلا فدای خلق و اینها هنوز فعال هستن و چیزا مثل حمید اشرف و اینا چیز هستن، ما پدر مادر اینا رو بگیریم در بازداشت نگه داریم که اینها کاری نکنن. گفتم تیمسار اینایی که رفتن چریک شدن دیگه با پدر مادر ارتباط ندارن، اصلا ممکن نفهمن پدر مادرشون گرفتیم، پدر مادرشون اصلا خبر ندارن. تازه اینا با پدر مادر ما کاری نداشتن تا حالا، با ما کار داشتن، بنابراین ما درست نیست این کار. گفت نه بابا گفتم تیمسار من نمی‌کنم، شما می‌خواید دستور خودتون بدین زیر دستای من بکنم این من خلاف میدونم. بعد گفتم به هویدا گفتم یه داستانش هم راجع به همین 60 نفر رو می‌خواست از پلی‌تکنیک اخراج ابد بکنه فلان اینا. مقدم حالا 1 سال 2 سال قبلش گفت این 60 نفر رو اخراج ابد. گفتم اخراج ابد یعنی بره یارو تروریست بشه. یارو که پلی‌تکنیک وارد میشه که به سادگی وارد نمیشه. پلی‌تکنیک دانشکده فنی دانشکده پزشکی اینا به سادگی نیست. کسی رفته حالا پلی‌تکنیک که اخراج ابد بشه، خب این 3 سال برای زندان براش بهتره تا اینکه اخراج ابد بشه فلان اینا. این درست نیست. گفت نه اینا باید تنبیه بشن. گفت تنبیه یعنی چه؟ تنبیه میشه 3 سال میره زندان یا مثلا 3 سال از تحصیل چیز میکنه. این نیست. هویدا در اینجا باز شما خصوصی در یه چیزاش قابل نقل نیست، ولی خب حالا من اشاره میکنم اینا. گفتش که ما موقعی تو فرانسه بودیم با صادق هدایت و انجوی شیرازی میرفتیم کنار سن یه اتکایی میخوردیم چرت و پرتی میگفتیم چیز میگفتیم اینا. این انجوی شیرازی خیلی پررو بود، میدوید تو حرف صادق هدایت. صادق هدایت به من گفت امیر میبینید چه ما
چه حیوانی رو تولید کردیم، 30 سال فلانش گذاشتیم کردیمش فلان چیز، حالا طوری چیز میکنه که از مادر شیهن مادر فلان چیز در اومده که حالا من اسما رو نمیارم. بله میگم حالا آقای مقدم هم این آقای انجوی شیرازی فلان شده است و اینا. بعد گفتم که به هر حال این میخواد که این 300 نفری که باعث شدن که این آرامش برقرار شده آزاد بکنه و میخواد گزارش، من منظورم گزارش بهش بدم که اینا آزاد بکنن، شما به علازت بگید که این کارو نکنه. حالا اینا خب ادام به علازت گفته بود این گزارش رو من بهش دادم که ببره اینا که حالا که آرامش برقرار شده اجازه بفرمایید که اینا آزاد شن. این چیزش خلاصش بود. برده بود علازت گفته حالا ببینیم 29 خرداد که چله حادثه قومه چی میشه اینا و قبول نکرده بود و 29 خرداد هم هیچ خبری نشد. در این فاصله باز مقدم یه چیزی کرد اینا گفت این تبعیدی ها آزاد شن. 60 نفر ما آخوند در تبعید داشتیم، مثلا خود خامنه‌ای مدت تبعید بود، نمیدونم خیلی از اینا تبعید بودن، مثلا کروبی تبعید بود، نمیدونم همین جنتی تبعید بود. گفتم تیمسار من خیلی معذرت میخوام که با همه حرفای شما مخالفت میکنم، الان موقع آزادی تبعیدی ها نیست، تبعیدم تازه باید اینا تبدیل به زندان بشه، اینا که در تبعید هستن تبدیل به زندان بشه. تبعید یعنی یارو که در ایران شهر تبعیده، صبح باید بره تو شهربانی دفتری هست امضا کنه که در اونجا حضور داره، سوار شد از اونجا امضا رو کرد و سوار شد رفت مشهد یا اومد تهران یا رفت اهواز، دیگه کسی دنبالش نیست فلان. الان گفت چرا شما نمیخواین با من همکاری کنین؟ گفتم من والا با خودکشی موافق نیستم، ما داریم خودکشی میکنیم، من چیز نمیتونم کاری بکنم در این زمینه ها. بعد اومد گفتش که یک بخشنامه بکنیم به همه ساواک ها که با مردم چطوری رفتار کنن، محبت بکنن، یا آدم مثلا آخوند محل یا یک مثلا بچهشون متولد شد مادرشون مرد فلان گل بفرستن، چیز بفرستن، فلان بکنن، این کار بکنن، تحبیب بکنن، چیز بکنن. از این حرفا من و 2 مدیر کل دیگری که مسئول به این کار بودن با هم خواسته بودین ها که این تحبیب به اصطلاح مردم فلان اینا. شروع کرد اینا گفتم تیمسار مقدم این کارا رو اگه 10 سال پیش که شما اونجا بودین میکردیم ما خیلی هم خوب بود. الان همه اینا نشانه ضعفه. حالا یه آخوند شپشو اونجا چی برن بچهش متولد شده براش گل ببرن تو همون زایمانشون برن فلان، این حرفا چیه فرمایید شما؟ من گفت نخیر بخشنامه تهیه کن. خب ما رفتیم بخشنامه، خب من با تهیه کردم. من تحریه کردم، فرداش من گفت بخشنامه چی شد؟ گفتم تهیه شده ماشین میشه میارم در تهیه میشه. گفت شما اگه با من مخالفین بگین. گفتم من که چند بار گفتم که من با سیاست شما مخالفم، ولی شما رئیس هستین، دستورم از اعلیحضرت میگیرین، خب اگه شما چیز میکنین خب منم میکنم، من که یاغی نیستم ولی میکنم اینا. خب بخشنامه رو خوند و گفت خیلی خوبه، خودت ابلاغ کن، امضا کن، خودت ابلاغ کن. من خودم ابلاغ کردم به همه. بعد گفت همه رو حالا رؤسای ساواک ها رو بخوا سمینار در تهران. روزی که سمینار شروع شد اول خودش اومد اونجا و شروع کرد حمله کردن به همه که در حالا مردک 10 سال خودش اونجا چیز بود، حالا 6 سال مثلا من بودم اونجا همون کار رو ادامه داده بودن همه استان‌ها دیگه، کار تازه‌ای که شروع نکرده بودن اینا. یعنی شما با مردم رفتاری کردین، نمیدونم چی کردین، فلان کردین، اعتنا نکردین، چی کردین، تو بی خودی به اینا حمله کرد و اینا. بعدش هم گفتش که بله بخشنامه هم که صادر شده، عرض کنم که این رو حالا ثبتی به شما توضیحاتی میده اگه سوالی دارین ازشون بکنین و فلان اینا. و من یه ملاقاتی دارم به دفترم میرم اینا. من رفتم پشت چیزمون گفتم این بخشنامه روی دستور ریاست جدید صادر شده است که آقایون منو میشناسن که من طرز فکرم چیه راجع به هر چیزی، بنابراین این دستورالعمل رئیس جدید هستش که من دارم به شما میگن ابلاغ میکنن و این کارو فلان اینا رو میکنم. در این فاصله حالا اون نمیدونم خیال نمیکنم یه میکروفون بود یا کسی داده بود که من همچه حرفی زدن گفتم این دستور
رئیس و نظر من نیست. عرض کنم که تا گفته بود که تا جلسه تمام شد من برم پلوش. رفتم پلوش. گفت در چی شما اونجا گفتیم که با من اختلاف داریم؟ گفتم که این سیاست رئیس جدیده. من نگفتم این کار خلافه یا خلاف نیست یا فلان، سیاست جدیده. گفت نه این مفهومش این است که به هر حال ما هم اختلاف داریم. گفتم من که چند بار گفتم که من با سیاست شما مخالفم. شرفیابی امروز عواملی صادر فرمودند در مورد اهمیت وظایف وزارت داخلی. آموزگار توی مرداد هنوز نخست وزیر بود. ما یه گزارش‌هایی داده بودیم که پلیس تهران و شهرستان‌ها که مدت‌ها اینا رو می‌بردن تو خیابون‌ها و بعدم شعار و ضد ملی میدن و فلان اینا، به اینا میگن کاری نکنیم، متفرق نکنیم، نمیدونم تیراندازی نکنین، فلان اینا. رویه‌شون خراب شده. علاوه دستور داده بودن که جلسه بکنید که چطور برای تقویت رویه پلیس فلان اینا. آموزگار دعوت کرد و باز مقدم گفت من برم. من رفتم اونجا و بعدم آموزگار این مطلب رو عنوان کرد و بعدم اینا فکر کردن که مثلا منظور این است که گزارش رو که من داده بودم این چیزای پلیس اینا چیزای مثلا به اینا پول بدن، به پلیس رو پول بدن. گفتم مسئله پول نیست، پول من مهم هست باید چیز، ولی مسئله این است که اینا رویهشون از این که تو خیابون به شاه علازت توهین میکنن، فحش میدن، ناسزا میگن فلان اینا باید تماشا کنن، رویهشون چیز میشه. اینا به هر حال گفتن فعلا چقدر پول بدین و بعد صمدیانپور رئیس شهربانی بود و قره‌باقی هم هنوز فرمانده ژاندارمری بود و معاونش بود و اونم رئیس پلیس تهران سرشکر مولوی بود و من. بعد خلاصه گفتن که چه پولی اینا و بعد صمدیانپور گفت مطالعه میکنید. گفتم مطالعه چی داری میکنید شما تو تهران 5000 تا پلیس دارین، در سراسر کشور 25000 تا پلیس دارین، چقدر میگن هر کدوم $2000 در نظر بگیرین همین الان تمام بکنین فلان اینا که نمیدونم 20 میلیون میشد هم چیزی. اونجا تصمیم گرفته شد که داده بشه. اینجا تو این جلسه که این نظامی ها بودن، همه نظامی، آموزگار گفت اگر مردم اینقدر ناسپاس باشن علازت میذارن میرن. من اصلا واقعا واجبات شدم فلان اینا و از اونجا تا جلسه تمام شد سوار شدم رفتم برای هویدان زد دربار بود. دربار بود اونجا گفتم که تو جلسه فلان این نظامی ها این اومده این همچه حرفی زده، این نظامی ها روحیه دیگه براشون نمونده، این چی رو حرفی میزنه. اینا اشاره کرد پشت که علازت بود، گفتش که از اینجا نشنیده باشه از این فلان نمیتونه بخوره، این حتما از خود ایشون شنیده فلان همچین چیزی شنیده. اغتشاشات پریروز پایتخت که در آن تظاهر کنندگان در چندین نقطه شهر آتش سوزی و ویرانی‌هایی به بار آوردند، تعداد زیادی از اماکن عمومی از جمله وزارت اطلاعات و جهانگردی، چندین سینما در نقاط مختلف شهر، بانک‌ها، بخش خصوصی، اتوبوس‌های شرکت واحد که متعلق به خود مردم بود به آتش کشیده شد و خسارت‌های مالی فراوانی به بار آورد. به هر صورت همه چیز به اون موقع به هم خورده بود. ساواک هم دیگه مسئولیتاش لوس شده بود و حالا اینا. بعد از اون جریان تدریج مقدم دونست که همه همون 300 نفر رو که آزاد کرد و واقعا بعضی از تبعیدی‌ها رو آزاد کرد و اینا تصمیم میگیرن یه کاری بکنن که آبادان رو و خوزستان رو هم آشفته بکنن. چون در آبادان شلوغی نبوده در این مدت تظاهر و زلزله اینا، نتیجتا همین آخوندا تصمیم میگیرن در اونجا یک بمبگذاری چیزی بکنن و بندازن گردن سوار. آتش زدن سینما رکس اتفاق افتاد و 400 خورده نفر کشته شدند و اینا به حال یک واقعا جریان یک چیز خیلی حادی پیدا کرد دیگه. بعد از اون جریان که اینا شروع کردن بلافاصله آماده بودن که گفتن این کار خود ساواک و خود شاه
شروع کردن بر این مبنا. یکی دو تا آخوند محلی هم بودن که طرفدار خمینی بودن، ما بیشتر دنبال اینا بودیم که ببینیم اینا چه نقشی داشتن. که صدام حسین تلفن میزنه به اعلیحضرت که یک کسی که در آتش زدن سینما رکس شما دخالت داشته فرار کرده اومده اینجا و مامورین ما گرفتن، اعتراف کرده که در این کار شرکت داشته و بیا این تحویلش بگیری. آشور اسمش بود اینا. برا فاصله هواپیمای دولتی رفت و اینا و اینو تحویل گرفت آوردن اول بودن به کمیته فلان، کمیته اونجا اینا شروع کردن تحقیقات کردن و اعترافات کرده بود که این کار بود. در این فاصله که حالا آقای آموزگار بود اینا چیز کرده بودن که کار رو بدن به دادگستری. بالاخره دستگاه دادگستری باید به قدری قوی باید باشه. باهری هم که وزیر دادگستری این مسئول رسیدگی به این کار شد و نتیجتاً پرونده اونجا لوث میشه و به جایی نرسید. مثل الان دیگه همه اسناد و مدارک قطعی شده که کار خود آخونده بوده و چیزای مذهبی بوده. شهریور سال 1357 یه روزی آزمون که استاندار خوزستان بود به من گفت هوشنگ انصاری گفته که این آموزگار باید عوض شه و این همه چی رو این به هم زده از این حرفا و بایستی کاری بکنیم و ایشون به جاش جانشین تعیین کنیم. میدونست که اون موقع خودش نمیتونه نخست وزیر بشه با اون شرایط اینا، ولی میخواست که به اصطلاح یک چیزی رو بیاره محلل مسئله بالا اینا. آزمون گفت ما با هم صحبت کردیم، فکر کردیم که شریف امامی بهترین آدمه. منم به آقای انصاری گفتم فلانی هم، یعنی منم معتقدم شریف امامی آدم قویه. گفتم اصلا قضاوت من برای چی حرف زدین در این شرایط؟ اصلا کار این نیست که گفتم آدم صالحیه برای این کار. گفت به هر حال انصاری گفته که شما فردا صبح برین خونش. من رفتم صبح وارد خونه انصاری شدم و تا اول که رفتم گفتم آقای انصاری این داستانی که آقای آزمون گفته که من شریف امامی رو تایید میکنم به کلی خلافه. من همچین چیزی رو معتقد نیستم. این آدم امکان نداره که چیز بکنه. نه آقا این کار رو نکنیم، ما میتونیم اداره کنیم. گفتم آقای انصاری شما میتونید شریف امامی رو اداره کنین. گفت ما با هم دیگه گفتم نه آقا امکان نداره، این آدم چیزیه شریف امامی که نمیتونیم ما اداره بکنیم. یعنی چه اداره بکنیم؟ یه کاری که شما که رفتین حالا این رو جا انداختین حالا خودتون برین چیز کنید. گفت نه نمیشه و حالا که این کار به اینجا رسیده به هر حال عادت کنیم. شما هم خواهش میکنم اینو ترسید که من برم به هم بزنم پلای. از اون گفتش که شما به هر حال ما کاراش هم به هر حال باید وزراش رو انتخاب کرده، وزراش رو خودمون انتخاب میکنیم و فلان میکنیم و ادارهش میکنیم اینا. من بلافاصله رفتم باز پلوی هویدا. رفتم پلوی هویدا و گفتم که بله همچه آشی پختن و میخوان این همچه کاری رو بکنن و این کار مصلحت نیست، شما برین به اعلیحضرت بگین این کار رو نکنن اینا. گفت من که بدون اینکه مثلا در جریان خبر داشته باشم برسم ابتدا به ساکن بگم اعلیحضرت به من مشورتی نکرده، بگم من شریف امامی نیست که چیز نیست. گفتم شما بلدین به حال طوری بگیم. گفت من چطوری بگم؟ گفتم بگین در شهر شایع شده. بعد هویدا مثلا بود نهاوندی خیلی بد بود، گفتش که خب اعلیحضرت که تصمیم گرفته باشه که دولت عوض کنه اگه شریف منظور رو نذاره ممکنه نهاوندی رو بذاره که از اون بدتره. هویدا این واهمه رو داشتش که مثلا نهاوندی بشه جای اون. به هر صورت با شاه ظاهرا صحبتی نکرده بود. حالا نهاوندی مثلا بعد میگه که اعلیحضرت گفته برای انتخاب شریف امامی هویدا و من توصیه کرده، همچین چیزی نبود. انصاری دنبال این کار بود و اینها. شریف امامی که اومد یه مقدار زیادی کارو بدتر کرد. بنده از ابراز اعتمادی که نمایندگان محترم مجلس شورای ملی به این دولت فرمودند نهایت سپاسگزارم. امیدوارم خداوند به ما
توفیق خدمت عنایت بفرماید و به ترتیبی عمل بکنیم که هم مردم و هم نمایندگانشون از این دولت راضی باشند. از امروز بنده شریف امامی 20 روز پیش دیگر نیستم. شما گفتش که امام شریف امامی 20 روز پیش نیستم و فلان اینا، نمیدونم قمارخانه ها رو تعطیل کردم، تاریخ شاهنشاهی رو به هم زد و بعدم فلان آشتی ملی و دادم بکنم و اونا و بعدم اعلامیه دادن که چیزی که به هر حال مردم متحد شد، میهن در خطر است که انشای آزمون بود که بحران رو تشدید کردن. دادگاه‌های انقلابی بی امان با فساد ولی واقعی و حقیقی تشکیل نمیدن. شریف امامی که اومد به من تلفن زد که شما یک سری بیاین پارلمان. گفتم جناب نخست وزیر ممکنه به تیمسار مقدم بگین فنا. گفت خودتون بهشون بگین. گفتم من ترجیح میدم که شما بهشون بگین اینا. این دیگه نکرد. ناراحت شد از اینکه من نکردم، قبول نکردم اینا، ضد من شد. اینا که اومدن سر کار گفتم خودتون که کنترل در مرزها برداشته شد. من یه جلسه دعوای حسابی کردم با چیزای خود شریف امامی. اون جلسه نبود، نمایندش سناتور ممدلی مسعودی بود، امیر طاهری اتفاقا تو اون جلسه بودش که اینا چون تو خونه هوشنگ انصاری میشد که اونجا آزمونم که وزیر مشاور بود و با شریف امامی همه کارا رو می‌کردن، اونجا گفتن که بله، گفتن که کنترل از مرزها برداشته بشه و فلان اینا و من تو آزمون گفتش که بله دولت تصمیم گرفته شده. گفتم این کار دیوانگیه. گفت مقدم قبول کرده. گفتم مقدم قبول کرده، من غیر عاقلانه میدونم این کارا یعنی چی اینا. بعدم رفتن اعلام کردن. تا به حال اتباع ایرانی مقیم خارج از کشور، هر کسی که ممنوع ورود بود که ایرانی هیچی، هر خارجی هم میاد باید بیاد وارد بشه فلان، که دیگه تعداد فلسطینی اینا وارد شدن، از هم موقع شروع کردن به وارد شدن. من فکر کردم این اگر عرض کنم که یک ارتش هم حتی بخواد یه حرکت عرض کنم که نظامی بکنه، به هر حال یه مقاومت‌های مسلحانه خواهد شد، رنگ داخلی خواهد شد. از اون موقع از 17 شهریور و بعدم که شروع کردن باز عقب نشینی، هر چیزی دیگه، هر جای اعتصاب بود بهشون میگفتن بله همه چی رو میدادن. یا مثلا اعتصاب مطبوعات که شد، هم میگفتن دولت ها هم مقدم میگفت هم آزمون میگفت از قول شریف امامی که این اعتصاب مطبوعات باید شکسته بشه. من گفتم اتفاقا الان لازمه که این اعتصاب ادامه پیدا بکنه، که پخش نکنن اینا و حال فعلا تریبونی ندارن که بخوان چیز کنن، که اینا ول بشن که هر چیز رو بنویسن. امروز این شد تظاهرات شد فلان شد این کار کردن و هیچ کاری اما نکنیم، بهتره که نباشن فلان اینا. گفتن نه، علازت هم نظرشون این است که اعتصاب مطبوعات بایستی شکسته بشه و رفتن مثل قرارداد ترکمنچای با اینا امضا کردن چطوری مثلا مطبوعات ها که ول شدن. پس از 4 روز که از اعتصاب روزنامه‌ها گذشت، با مذاکرات طولانی که بین نمایندگان مطبوعات و اعضای دولت انجام گرفت، بالاخره از امروز شاهد انتشار مجدد روزنامه‌های پایتخت هستیم. این آغاز یک راهی است. در آغاز یک راه همیشه تجربه هست. ما مثل بچه هستیم که تازه متولد شدیم، باید راه رفتن یاد بگیریم به تدریج. با توجه اختلافاتی هم که با مقدم داشتم و مقدمم حالا بعدش خود مقدم به من اعتراف کرد، من فهمیدم که علت این که نمیتونه علیه من چیز بکنه برای اینکه موقعی که معرفی شده بود وسیله آموزگار به اعلیحضرت گفته بود که خب اونجا که حتما ثابتی میشه قائم مقام، و مقدم گفته بود که قربون ثابتی شغلش مهمتر از
قائم مقام اونجا چیزی نداره، نقشی نداره، کارهای پشتیبانی میکنه فلان اینا. بر این مبنا بود که تا اون مدت ایشون به هر هیچ اقدامی از این که مثلا بکنه که من چیزا میترسید مثلا باید بخوام برکناری منو باز از اعلیحضرت اجازه میگرفت دیگه، چیزی که نبودم کارمند عادی که نبودم اجازه میگرفت. این همطور چیز بود تا اینکه روز 2 آبان بود که تشنجاتی در سنندج شده بود که من سفری کردم، همون روز صبح رفتم از برگشتم سنندج. شب خونه امام جمعه تهران که دوست نزدیک من بود مهمون بودم، رفتم اونجا و من گفتش که برای امروز شریف امامی رو دیدم. به شریف امامی گفته من الان 1 ماه به اعلیحضرت میگن که این ثابتی رو از این کار برداره و اعلیحضرت تعلل میکنه اینا. این رو امام جمعه به من گفت. من فردا صبحش گفتم کارهای هم سنندج رو بعدم به مقدم بدم. گفتم ضمناً دیشب پلوی آقای امام جمعه بودم، امام جمعه همچه حرفی من زده. این از این فرصت استفاده کرد رفت پلوی اعلیحضرت که بله که مثل که آقای شریف امامی به شما گفته فلان اینا که راجع به ثابتی. اونجا اعلیحضرت گفته تو خیلی خوب، حالا که ایشون نمیخواد فلان اینا اون ثابتی رو بره سفیر شه. بعدم روزی که من توی سنندج بودم مقدم گفته بود که 1000 نفر از اینایی که طبقه بندی شده بودن ما گفتیم که اصلا اینا باید بمونن. اون رفته به عرض رسونده بود که مثلا اعلیحضرت هم نظرتونه که آزادی زندانی‌ها کمتر باشن. این 1000 نفرشون هم قبول کرد و آزاد شدن. این چیزا اتفاقا کسی که یکی از آزاد شد که سفر قهرمانی بود که مال آذربایجان بود که یه افسری به نام سرتیپ امین رو کشته بود، زندان ابد بود. اینم آزاد شده بود. همون روز شروع کردن تجلیل از سفر قهرمانی، حتی روزنامه‌ها. قره‌باغی که شده بود وزیر کشور به من تلفن زد که اعلیحضرت فرمودن که برو از ثابتی بپرس که این سفر قهرمانی کیه که اینقدر تأسیس کردن. گفتم که اعلیحضرت مگه نمیدونه من دیگه اونجا سمتی ندارم در سابق از دیروز؟ چطور شده؟ گفتم به هر حال نه، ولی سفر قهرمانی اینه. اعلیحضرت حالا من برکنار شده بودم، بازم به من مراجعه میداد که میگم از من بپرسن اینا. من رفته بودم به وزارت خارجه سوال که کجا خالی هستش اینا. اونجا دیدیم که یکی مجارستان خالی هست که سفارتش فلان، یکی هم آفریقای جنوبی که اونجا سفارت نبود، سرکنسولگری بود. من گفتم میخوام برم آفریقا جنوبی فلان اینا. حالا نمیخواستم به کشور کمونیستی برم که اگه چیز به هم بخوره و هر حال اینا نذارن من از اونجا خارج بشم. منتظر بودیم که آقای وزیر خارجه برگرده که بریم به اونم ببینیم اینا. مقدم خبر برکناری رو من داد به روزنامه‌ها، چون روزنامه‌ها جز من کسی رو نمیشناختن. نشان عکس من رو گذاشتن اونجا که فلانی برکنار شده است. بعد از انتشار خبر به اصطلاح برکناری من خبر شدم که یه چند نفری میخوان دادگستری برن برای من عدم خروج بگیرن اینا، که یکی از اینا کسی بود که مقدم هم مربوط بود. یه پس معلوم با این ترتیبی که شده مسئله سفارت بی معنی، چون نصیری هم که سفیر بود تازه اونجا صداش کردن آوردن اونجا میخواستن بازداشتش بکنن و بازداشتش کردن. بعد من به مقدم از خونم تلفن داخلی با ساواک برقرار بود تلفن زدم که شنیدم یه همچه چیزی هست امسال من میخوام الان برم، میخوام خواهش کنم که دستور بدین به فرودگاه مزاحمت برای من ایجاد نشه اینا. گفت چرا نرفتی تا حالا؟ گفتم خب شما گفتیم بمونم با وزیر خارجه صحبت کنم اینا. گفتم تیمسار اگه من گرفتار بشم شما اون دستگاه دیگه نمیتونید اداره کنین. همه اونایی که واقعا 10 سال شما مدیر کل بودین، 6 سال بعدش من بودم با شما کار کردم، همون کاری که دور شما کردن دور من کردم. اگه برای شما گفت این حرفا چیه میزنی؟ بعد گفتم حرفا چی میزنم؟ میگم که به هر حال باید شما بگین که من باید خارج شم فورا از چیز اینا. گفت خب چرا نمیریم؟ گفتم همین الان دارم میرم. بعد میخواستم خارج بشم و فلان اینا. عبیدا خب یا وزیر دربار برکنار شده بود دیگه، خونه بود اون را. رفتم خونهش. مادرش اونجا جلو تلویزیون نشسته بود، تلویزیون خاموش بود، جلو تلویزیون نشسته بود اینا. گفتم که مادر اونجا برای چی نشسته فلان اینا؟ گفتش که این روزا که تو
مجلسی به من فحش میدن این همون چیز هست و خلاصه اونجا تماشا میکنه و من هرچی میخوام که چیز کنم نمیکنه، تماشا میکنه. حالا که غمزه خاموشم اینجا شده، گفتم حالا که مادرتون مریضه به هر حال مادرتون برداریم برینه. گفتش که نه قشنگ نیست که بگن فرار کرده فلان اینا. به هویدا گفتم که بلکه منم میخوام برم. که اون موقع دیگه خیلی نگران بود و گفتم دارم میرم و گفتش که با برکناری تو معلومه که اعلیحضرت دیگه هیچ اراده‌ای برای موندن نداره، برای اینکه بتونه مقاومت بکنه نداره. اگه قرار بود که روزی تصمیم بگیره که به هر حال بزنه یا چیز بکنه تو رو برکنار نمی‌کرد با مقدم اینا و خیلی عرض کنم که من نگران هستم. گفتش که خب کجا میخوای بری؟ که من توی فرانسه اگه بخوای بری با ژاک شیراک خیلی دوست هستم و در کانادا بخوای بری که با ترودو که این پدر این ترودو خیلی خیلی دوست بودن با همین دوتا. که اینا گفتم معلوم نیست که اینا میخوام برم. من به هر حال بر نمیگردم. حالا میگن سفارت ولی من بر نمیگردم. من نمیبینم خبر ما رو که داده به آقای مقدم به چیزی بی معنیه که من بشه آقای نصیری که اونجا سفیر بوده برش گردونده حالا من برم سفارت ولی نه. به هر حال خیلی نگران شد و از این بابت و اونجا بعد هم خبر شده بود که سفارای انگلیس و آمریکا میرن اعلیحضرت رو میبینن و اینا. میگفتش که بله ایشون من نمیدونم چه اینطوری شده که ایشون موقعی که ما میرفتیم مأموریت کشورهای دیگه مثل آمریکا و انگلیس و اینا به ما میگفته که میرین توی این کشورها راه که رسیدین اول خایتون رو بذارین رو میز بعد حرف بزنین، یعنی محکم با اینو حرف بزنین، اول خایتون رو بذارین رو میز. حالا ایشون اینا رو هر روز میخواد فلان اینا. از این بابت این چیزا داشت و من برداشتم این بود که اینی که حالا بعد میگن که اعلیحضرت گفته که بره این نرفته، به هر حال اون روز که چیز بود دلش میخواست بره ولی دلش نمیخواستش که به اصطلاح بگن فرار کرده. من بلیط گرفته بودم که برم به سوئیس. یه هواپیمای ایران ایر بودش که میرفت اول روم توقف میکرد بعد میرفتش به ژنو. رفتیم و سوار هواپیما شدیم و اینا و خب مسئله اونجا پیش نیامد و هواپیما نشسته بودیم دیدیم که حرکت نمیکنه هواپیما. بعد شروع کردن این خدمه هواپیما اومدن شروع کردن بلیط ها رو چک کردن که چیز اینا رسیدن به من. خب میشناختن همه من گفتن چطور بلیط شما با اسمتون تطبیق نمیکنه؟ من که همکار من بلیط به اسم خودش گرفته بود اینا تطبیق نمیکنه. گفتم بله همکار ما بلیط گرفته اسم خودش اینا. همینطوری یه نیم ساعتی طول کشید. من تو این چیز بودم یا آقای مقدم دورویی کرده که خواسته مثلا بگه من دارم میرم ولی مثلا نشده فلان، یا شریف امامی فهمیده که من دارم میرم. گفته اینا همینطوری نشستم توی چیز حال هوای خودم بودم تا چیز بشه یهو هواپیما حرکت کرد و اینا. ما حرکت کردیم و رفتیم. من رفتم تو موقعی که در روم توقف کرد گفتم حالا ممکنه که مثلا بعد متوجه بشه شریف امامی یا کسی فلان اینا که مثلا به فرودگاه یا هواپیما مثلا بگم نذاریم پیاده فلان اینا. من تو روم پیاده شدم. بعدم به فاصله ساعت بلیط آلتالیا گرفتم رفتم به ژنو. بعد از سالها فهمیدم نه مقدم یا شریف امامی شدم تو اون چیز نقش نداشتن. همین پرسنل هواپیمای ملی که من شناخته بودن میخواستن مزاحمت ایجاد بکنن و نتیجتا من به این کیفیت خارج شدم. از فرودگاه مهرآباد و با شیرزگنه مونده بودم. به هر حال یعنی چند روز بعدش دیگه این دستگیری‌های چیز شروع شد و عرض کنم نصیری و دیگران اینا بازداشت شدن. به هر حال این داستان خروج ما از کشور. میدونی که اولویت تا اون خیلی ماه آخر تا موقعی که من بودم هیچ جلساتی شرکت نکرده بود. جلسات بعد از این که به اصطلاح من خارج شدم بعد یه مقدار کارا چیز کرده بود. بعضی از جلساتی که نظامی‌ها بوده اولویت هم بوده. یا مثلا موقعی که تصمیم می‌خوام بگیرن راجع به هویدا اولویت هم بوده. من و شما در این 30 و چند سال وقایع حساسی را دیدیم.
همین که نطقی رو که تهیه کرده بودن رضا قطبی اینا خب نظر اولیعزاد تهیه کرده بودن با حسین نصر هم که رئیس دفترشون شده بود دیگه با جزا. امیدوارم در این لحظات حساس و خطیر و سرنوشت‌ساز خداوند بزرگ ما را مشمول عنایت خود فرماید تا بتوانیم یک کسی که به حال داره میگه که من اشتباه کردم، همه غلط کردیم، همه چیزامون ضد قانون اساسی بوده فلان بوده، یه شایی بتونه همچه حرفی رو بیاد بزنه 37 سال اونجا چیز کرده بعد بگه از اول همش فلان اصلا به هیچ چیزی نمیشه این رو توجیه کرد که همچه چیزی رو بخونه. خب اعلیحضرتم اول ظاهرا چیز نبوده و اینا خونه گفته من این چیه و فلان اینا، بعد آخر سر خونده دیگه. اصلا مسلم البته من نمیتونستم نقشی داشته باشم برای اینکه من دیگه روز موقعی که مثلا خصوصا موقعی که مقدم شد رئیس، چون اولیعزاد هم مقدم قبل از اینکه بره از ساواک بره هم ارتباطی داشت و اینا، مقدم خیلی چیز بود، بنابراین اولیعزاد رو کارهای چیز دیگه با من تماس نمیگرفت و مقدم صحبت میکرد اینا. بنابراین اولیعزاد هم حالا میگن بعضیا که ایشون نامسلطنه ولی نمیتونست اداره کنه، کار میافتاد دست آقای قطبی و آقای حسین نصر و فلان اینا دیگه، اون کارام امکان دیگه نداشت بتونه جمع جور کنه. مگر اینکه واقعا یک چیز نظامی توتال که باید شاه رو و میذاشتن کنار. به هر حال کاری به جایی نمیرسید دیگه، حالا کودتا باید میکردن دیگه. بعد کودتا هم که بکنن باعث به هر حال شاه که نمیشه بمونه اونجا اینا کودتا بکنن، که کودتا باید مثل فاروق مثلا خیلی چیز باشن، ایشون بشونن تو هواپیما بفرستن بعد کودتا بکنن که اقل کار هیچ کدومشون نبودن. اینه که مثلا اینا میگن که حاضر رو فرستاده بودن که جلوی کودتا رو بگیره، نه حاضر رو فرستاده بودن که بله دیگه، و حالا بعضیا میگن نه می‌خواست کودتا کنه ولی همچین چیزی نبوده، فرستاده بودن که جلوی کودتا رو بگیرن، هیچکدوم اهل کودتا نبودن. حالا مثلا آدمی مثل خسروداد مثلا فرض کنید که ممکن بود چیز باشه ولی در رده‌ای نبود که مثلا یه واحد نوحد رو در اختیار داشت. به هر حال کسی می‌خواد کودتایی بکنه باز یه طیف وسیع‌تری از ارتش رو دست داشته باشه که همچین چیزی رو نداشت. فردوس از موقعی که به این نتیجه رسید که اوضاع احوال داره تغییر میکنه، رفته بود به سمت دیگری که در دستگاه خودش رو بازرسی شاهنشاهی سلشکر فربود بودش که این آذربایجانی بود، با بازرگان مربوط بود. یه ارتباطی هم اونجا مثلا برقرار کرده بود با اونا. بعدم مقدم هم همینطور که این چیز شده بودن، اینا به هر حال با هم دیگه به این نتیجه رسیده بودن که شاه تصمیم داره بره، باعث به هر حال ببینیم که چیکار میشه کرد و فلان اینا. ولی همینطوری با دیگرانی که میرفتن باش صحبت میکردن این چیز پیش میبرد که اعلیحضرت کارو به جای رسونده به جایی نمیرسه، ولی هیچ کس جرئت نکرد به اعلیحضرت اینو بگه. مثلا حالا کامبیز آتابای و خسروداد میرن پلو فردوس که همون ماهای آخر فلان اینا که شما تیمسار اجازه بدین یه کاری ما بکنیم و این چیز اینا. فردوس شروع میکنه فرض که میگه پرونده هایی که اونجا بوده، میگه این پرونده ها رو که میبینیم ما همش دادیم راجع به مشکلات و فلان اینا نرسه، اعلیحضرت که اصلا دیگه به کاری نمیرسه، به فایدهش چیه فلان اینا، چیز منفی جلو اینا که آتابای تو دربار خسروداد هم نزدیک به اعلیحضرت، به اینا اینطور جواب میده. به هر حال ولی اعلیحضرت هیچ کس نرفته مثلا به اعلیحضرت بگه این مدرک ضد شما شده دیگه. روز آخری که اعلیحضرت میخواد از ایران خارج بشه، شب همه رهبران نظامی و انتظامی رو دعوت میکنه، خود شاپور بختیار نخست وزیر هم اونجا هست و میگه که ما برای مرخصی فلان اینا مدت کوتاهی میخوایم بریم به خارج. در غیاب ما آقای نخست وزیر عرض کنم که چیز هست، شورای سلطنت هم که هست فلان اینها و شما دستورات آقای نخست وزیر رو کارهای اجرایی رعایت کنید و همه همکاری‌ها رو با ایشون بکنید. بختیار حالا به دلیل نمیدونم دلیل چی بوده زودتر خارج میشه،
سپهبد ربیعی فرمانده نیروی هوایی میگه که قربون این بختیار که تا یه ماه پیش ضد علازت بوده و علیه علازت کرده، شما چطور اعتماد میکنین که ما مثلا از این حرف گوش کنین اینا؟ اونجا علازت میگه فردوس که هست، فردوس که هست، یعنی مثلا هر دوست هرچی گفت گوش کن. و این البته براش هم خب حبیب اللهی فرمانده نیروی دریایی بود به دریادار مدنی اینو میگه، مدنی هم به بختیار اینا میگن، اونا هم فهمیده بودن که شاه همچه دستوری داده که چیز نیستن به فردوس حرف نهایی رو میزنه فلا اینا. بر این مبنا و حال روز آخر علازت نمیدونست که این چیزه، حتی در خارج هم اصلا شاه اول یک مصاحبه دیدن باور نمیکرد که فردوس و قره‌باغی مثلا به ایشون خیانت کرده باشن. حتی قره‌باغی هم جز نوچه های فردوس بود، همیشه تحت نفوذ فردوس بود اینا. خب همه اینا که هر کدومشون به نحوی قبلا فردوس توصیهشون کرده بوده. قره‌باغی که فردوس چیز بود مقدم، همینطور رئیس شهربانی، همینطور نمیدونم رئیس رکن دوی فلان که همینطور، اینا همه بعدم همه فکر میکردن که خب به هر فردوس و نزدیک به علازت و حرف شاه رو میزنه، بنابراین همه باور کرده بودن دیگه این حرف شاه. ما همه کاری که میتونستیم بکنیم کردیم، ولی خب نتیجه نداد آخر سر. اگر ما همه کاری که باید میکردیم همه کار باید میکردیم. جلوی تشنجات، خرابکاری، ترور فلان اینا رو تا اونجا که میتونستیم بگیریم که گرفته بودیم، موفق بودیم. سال 55 که عرض کردم به هر حال ما سعی خودمون رو کردیم ولی نشد که بتونیم جلوی چیز رو بگیریم. ما سالهای قبلش رو عرض کنیم که میتونستیم جلو بگیریم، اون از اون 2 سال قبلش هم میتونستیم جلوی این فاجعه رو بگیریم که بعد اینطور نشد. بعدش هم تو حتی چی شد، حتی تو 57 هم هنوزم قابل کنترل بود ولی با یک چیزهای بیشتری. اگر از اول به هر حال ما محکم ایستاده بودیم و نشون میدادیم که ما از این تهدیدها یا فشارهای آمریکا یا غرب یا مطبوعات چیز نداریم، ممکن بود بتونیم موفق بشیم، ولی خب اینم نشد. همه اینا رو همطور به تدریج یکی یکی عقب نشینی اومد رسید به اینجا. برگرد من بهترین کاری که در اون بره کرد شاه همین که بره بیرون، بیا بیرون، که دیگه این لگسی نمیدونم چیز نمیشه که حالا همه بگن که خب این نخواست آدم بکشه اومد بیرون. برگرد من این کار رو که به اونجا کشیده بود، اون کار آخرش کار درستی بود که دیگه بیاد بیرون، دیگه نمونه که اونجا جنگ داخلی بشه حالا اینا. تهران را ترک گفتند. شاهنشاه در گفتگوی کوتاهی با خبرنگاران گفتند تهران را به سوی افغان در نیز ترک خواهند کرد. شمشاه امیر افزودند که امیدوارند محقق شوند هم در ترمیم گذشته و هم در پایه‌گذاری آینده موفق شود و برای این کار ما به همکاری و حس وطنپرستی به معنای اشد کلمه احتیاج داریم. فردوس با این آقای هدایت اسلامی نیا خیلی نزدیک شده بود. هر شب با این بود. هدایت اسلامی نیا اومد تو سان فرانسیسکو. من سال 1983 اونجا دیدمش. عرض کنم که گفتش که بله، گفتم که فردوس گفت شب آخر ما با هم بود، همون شب آخر هم رفته بوده به باشگاه و فلان اینا. گفتش اونجا اومده و گفتش که بله که علازت که گذاشته رفته، این ارتش هم که داره هر روز چیزو از دست میده، داغون میشه. من قصد دارم فردا برم همه رو جمع بکنم، باید بگیم که
ما بی‌طرفی اعلام بکنیم که این ارتش از هم نپاشه که شاید روزی این کاری بکنیم. این آخرین چیزی بوده که فردوس اون شب آخر اسلامی‌ها رو گفت من قبول دارم که این حرف درسته. نجاتم که موقعی که میره اونجا خب همه چون علازت همون حرف زد بود که هر فردوس که هر که حتما علازت هم نظرشون این بوده است که ارتش بی‌طرفی اعلام کنه که این میگه همه قبول میکنند. اینجا تهران است، صدای ایران. با توجه به تحولات اخیر کشور، شورای عالی ارتش در ساعت 10:20 روز 22 بهمن ماه 1357 تشکیل و به اتفاق تصمیم گرفته شد که برای جلوگیری از هرج و مرج و خونریزی بیشتر، بی‌طرفی خود را در مناقشات سیاسی فعلی اعلام و بیتانهای نظامی دستور داده شد که به پادگانهای خود مراجعت نمایند. شب موندم اینجا و با تفاهم کامل نگهداری کردیم و امیدواریم که نیروی هوایی شاهنشاهی که خیلی عذر میخوام چیکار کنم دیگه از بس عادت کردیم، نیروی هوایی ملت ایران خیلی عذر میخوام، واقعا شرمنده هم این اشتباه کردم. دیگه من تو خارج بودم دیگه گوش میکردم رادیو ایران رو گوش میکردیم که چریکای فدایی فلان ما اینجا رو داریم گرفتیم اینطور شده اونطور شده، اینا رو تو رادیو تو چیز میشنیدیم دیگه. حستون چی بود؟ حس من که خب معلومه چی بود دیگه که به مملکت به حال به این روز افتاده، معلوم بود که حس بسیار بدی بود و ولی دعا میکردم یا مثلا امیدوار بودم لااقل مملکت از بین نره و مملکت به یک سر و سامانی برسه و فلان بنابراین طبیعی است که دیگه حس خیلی بدی داشتم دیگه، چیزی دیگه نمیتونم بگم. فردوس فکر کرده بود که اوضاع آخره و خودش رو میخواست نجات بده. پولی هم در خارج نداشت، من اطمینان دارم این که میگه نادرست اینطوری نبود، نه، و میخواست در ایران بمونه. بعدم اونایی که دور و بر خمینی بودند و اینا بهش اطمینان داده بودند که به هر حال ما سعی خواهیم کرد که شما رو کسی مزاحمتون نشه، نتیجتاً تصمیم گرفته بود که بمونه چیز کنه. بعدم شروع کرد دیگه اون خوشرخصی‌هاش دیگه چیز بود که علیه شاه صحبت کردن. انتقاد به شاه همون چند ماه آخر داشت به خاطر اینکه دیده بود که به هر حال اوضاع داره سمتی میره که به هر حال ممکنه چیز باشه، میخواست خودش رو حفظ بکنه. علت اینکه نکشتنش، خب بازرگان اینا رفتن به خمینی گفتن که این اگه نبود ما باعث جنگ داخلی میکردیم فلان و فلان، اینا این اومده نجات داده، این نبایستی اعدام بشه و خمینی بهش تأمین داده بود و کارش نه زندان هم نرفته. بعدم میگن اینا هم حفظ بوده تو خانه نظر بوده، ولی دیگه اینقدر زور نداشته. میدونی که در همون فاصله که بازرگان نخست وزیر 3 تا رئیس ستاد عوض شدن که همش فردوس گذاشتن، شاکر، شادمهر و عرض کنم که فربود. این 3 تا رئیس ستاد رو فاصله 8 ماه فربود رو بازرگان میشناخت، ولی اون 2 تا مال توی دفتر ویژه بودن بالا اینا. خب فردوس معلومه که اینا رو پیشنهاد کرده بوده، این چیز داشته. ولی بعد از چیز به هر حال یه گروهایی هم توی همون چیز بودن میخواستن که کلک اینم بکردن، فکر کردن که خب اینم چیز هست، ولی با تأمینی که ظاهرا خمینی داده بوده کاری علیش نکرده.
من خاطراتم رو در 2000 صفحه نوشتم. اونا همون 6 ماه اول بعد از اینکه اومدم، موقعی که مخفی بودم نوشتم. البته یکی دو بار تجدید نظرهایی درش کردم فلاینا، ولی به هر حال نوشتم. بعدم دیدم که خیلی از اینایی که موقع چیز بودن دارن میمیرن، که فردا که من دارم میگم آقا من اینطوری که گفتم، نمیدونم آقای داریوش همایون از زنده بود که مثلا میگن در جلسه آموزگار آقای داریوش همایون هم بودن، زنده است که میتونن شهادت بدن. خیلی از چیزا مثلا من لااقل یه چیزی هم راجع به این ماهای آخر که من جلزه ولز میکردم که جلوی این کار رو بگیرم منتشر بشه قبل از اینکه اون شاهدها بمیرن. خیلی از اینا که به من هم دائما چیز کردن که بیاین مصاحبه بکنیم، نکردم. و اینکه خب چی بگم چیه الان برسانیا. الانم خب این مصاحبه رو کردم، یه مقدار زیادی که به حال کردیتی که به شبکه شما دادم از لحاظ هم چیزای اعلی حضرت رضا شاه کبیر و هم خود محمد رضا شاه، من به هر صورت نسبت به این خانواده پهلوی لحاظ خدماتی که به ایران کردم هیچ تردیدی ندارم. اگر این مسائلی که میدونم اصلا قابل قیاس نیستش که من تردید بکنم که خدمات اینا چقدر چیزی بوده که این مملکت در اون برهه زمانی حساس اینا چقدر رضا شاه و محمد رضا شاه خدمت کردن، ادامه رضا شاه و محمد رضا شاه خدمت کردن. بنابراین من از این بابت و بعدم خود اعلیحضرت هم به من اصلا محبت کردم. من هیچ دلخوری از هیچ کس ندارم. از اون رژیم که شدم خودم ممنونم هستم که به هر حال تونستم نجات پیدا بکنم. حالا عمر آدم هم به هر حال عمر نوح که نیستش که اینا روزی میمیره فلان اینا بکنیم. حالا چیزی بگیم، البته باز هم این کتاب من میمونه که منتشر شه. هیچ وقت کمونیست نمیتونه صحبت از آزادی بکنه، چون میدونیم که اگر کمونیست از آزادی خواهی صحبت کنه حتی به مارکس اصلا خیانت کرده، برای اینکه کمونیست اصولا طرفدار دیکتاتوری، اونم دیکتاتوری پرولتاریا. من در اینجا باز به یادم گفته مترنیخ میافتم که میگوید که خداوند زبان رو به آدم داد که بتونه برخلاف مکنونات قلبی خودش حرف بزنه. نشریه ماهیانه سازمان دانشجویان ایرانی مقیم وین هست. آدامو پژواک، نشریه ماهیانه سازمان دانشجویان ایرانی مقیم آنکارا. دانشجو، نشریه ماهیانه سازمان دانشجویان ایرانی در آمریکاست. نامه پارسی، نشریه تحقیقی کنفدراسیون. نامه پارسی. روشنگر، نشریه اتحادیه دانشجویان ایرانی در فرانسه. بولتن فدراسیون دانشجویان ایرانی در ایتالیا. نشریه انجمن دانشجویان ایرانی در شمال کالیفرنیا. نشریه مردم از نشریات حزب منحله توده در آلمان شرقی به چاپ می‌رسه. نشریه دنیا باز از انتشارات حزب منحله توده، ارگان سازمان انقلابی کمونیست چینی. طوفان، ارگان سازمان مارکسیسم لنینیستی چینی. ستاره سرخ، ارگان دیگر کمونیستای چینی. باختر امروز، ارگان جبهه ملی در اروپا. خبرنامه از نشریات جبهه به اصطلاح ملی. ایران آزاد باز از نشریات جبهه به اصطلاح ملی.